بخت باز آید از آن در که یکی چون تو درآید. روی زیبای تو دیدن در دولت بگشاید. صبر بسیار بباید پدر پیر فلک را، تا دگر مادر گیتی چو تو فرزند بزاید. بی ظرافت که تو داری همه دلها بفریبی، بی لطافت که تو داری همه غمها بزداید. چشم عاشق نتوان دوخت که معشوق نبیند، موی بلبل نتوان بست که بر گل نسراید. شکر با همه شیرینی اگر لب بگشایی، پیش نطق شکرینت چونه انگشت بخاید. گر مرا هیچ نباشد نه به دنیا نه به عقبا، چون تو دارم همه دارم دگرم هیچ نباید. وصال است و غمت رو به زوال است. به عشاق بگویی ره وصل بپویی، که چارم از آن چار ره ما، که عالم همه مجنون رخش در طلبش نعره زنانند و به دف رقص کنانند و به دل خوف و رجا از کرم ساقی ما. سرد شده درد و ز شوق قدمش سر روان است و چنین است و چنان است و قرار دو جهان است. و سپاهی ز غلامان درش جامه دریدند و دل از خویش بریدند و به معشوق رسیدند. و همین مشغله ماست که از عشق بمیریم و جز او یار نگیریم. با همه خلق نمودم خم ابرو که تو داری، ماه نو هر که ببیند به همه کس بنماید. دل به سختی بنهادم پس از آن دل به تو دادم. آن که از دوست تحمل نکند عهد نپاید. گر حلال است که خون همه عالم تو بریزی، آن که روی از همه عالم به تو آورد نشاید. چشم عاشق نتوان دوخت که معشوق نبیند، نای بلبل نتوان بست که بر گل نسراید. هر چه دل آرام دید از دلش آرام رفت، باز نیابد خلاص. هر چه در این دام رفت یاد تو میرفت و ما عاشق و بیدل شدیم. پرده برانداختی کار به اتمام رفت. مه ننماید به روز چیست که در خانه تاب، سر نروید به بام چیست که بر بام رفت. گر به همه عمر خویش با تو برارم دمی، حاصل عمران دم است باقی ایام رفت. به فدای قد و بالای نگاری که همی بند نواز است و حقیقت نه مجاز است. چه بگویم که چون این قصه دراز است، جهانی به درش خرق نیاز است. نماز است جواز است به دلم سوز و گداز است. من امان
همان ریز خور خانه کریمش که به کس کار ندارم، به جز آن یار ندارم، به کسی کار ندارم، ثملی غیر دلم بر سر بازار ندارم. من نالایق ناقابل نالان چه کنم با همه درماندگی و دوری و شرمندگی و بندگی و بی ثمری پیش همان شه که کریم است و رحیم است و همان یار قدیم است، جهانگیر جهاندار و به دلبر و دلدار و وفادار و هوادار و به این سرور و سردار و کس و کار و به دلیار و جهانی به کرمهاش بدهکار، و چه میشد دل غم دیده من را بشود خریدار.